سلام. خب حاضریم بریم. تو این ویدیو میخوام با چند تا از مخوف ترین جنگنده های دنیا که از نظر قدرت نمایی، امکانات و تکنولوژی که در اونها استفاده شده بیشتر آشنا بشیم. نزدیک بود من از دست بدین. بریم ادامه ویدیو. خب دوستان، بریم سراغ این جنگنده ها و ببینیم از چه تکنولوژی های ساخته شده و چه کارایی دارن. تا آخر این ویدیو حتما با ما همراه باشید، خیلی جذابه. به طور کلی این جنگنده ها به 6 نسل تقسیم میشه که 1 و 2 و 3 اونا از رده خارج شدن، خیلی قدیمی و دیگه الان از اونها استفاده نمیشه و الان دیگه با پیشرفت تکنولوژی و سیستم دفاعی های قوی کشورها دیگه رو بردن به ساخت جنگنده های بسیار پیشرفته که از هر نظر برتری داشته باشن به هم دیگه و از هم دیگه عقب نمونن. این هواپیماهای جنگی که تو این ویدیو میخوام واسه شما معرفی کنم با داشتن تجهیزات منحصر به فرد خودشون در فهرست پیشرفته ترین جنگنده ها قرار گرفتن و اما همیشه آرزو میکنم که در همه کشورها صلح و آرامش برقرار باشه، اما هر کشوری به نوبه خودش همیشه سعی میکنه که مجهزترین وسایل و سلاح‌ها رو برای دفاع در برابر دشمن خود بسازه. با اینکه ساخت این جنگنده ها با این تجهیزات فوق پیشرفته نشان دهنده سطح بالای فناوری و تکنولوژی در دنیاست، اما بیانگر این موضوع هم هست که هر لحظه باید برای دفاع آماده باشه و موضوعی که بین تمامی این جنگنده های هوایی مشترکه سرعت بسیار بالا و فوق صوت اونهاست. در حال حاضر 11 تا از خشن‌ترین جنگنده ها در حال قدرت نمایی تو دنیا هستند که هر کدوم از اونها برتری های نسبت به بقیه رقباش داره که توی این ویدیو میخوایم یک به یک به اونها بپردازیم و در اختیارتون قرار بدیم. در حال حاضر این جنگنده ها مدل اف ساخت آمریکا، سوخومیک ساخت روسیه هستش، G20 میراژ و F4 رافال ساخت فرانسه هستن و گریپن ساخت سوئد و سی حریر انگلیس و ترنادو آلمانه که میخوایم به اینا بپردازیم، ببینیم چه امکاناتی دارن و چه کارهایی میتونن باهاش بکنن. از بین تمام جنگنده های آمریکا مدل F قوی ترین جنگنده ها هستش که F22 و F35 از لحاظ امکانات و تکنولوژی های به کار رفته در اونها هنوز هیچ رقیبی توانایی مقابله با اونها رو نداره. F22 ریپتور یک جت جنگنده تاکتیکی رادارگریز تک خلبانه است که میتونه در 24 ساعت شبانه روز و هر نوع شرایط آب و هوایی عازم مأموریت بشه. F22 ریپتور از 2 پیشرانه توربو قدرتمند استفاده شده که بیشینه سرعت 2 ماخ که همون 2469 کیلومتر در ساعت میشه برای اونها رو فراهم کنه. سقف پرواز این جت جنگنده برابر با تقریبا 50,000 پا 15 کیلومتره و F22 میتونه با یک مخزن سوخت پر بی نیاز از سوختگیری مسافت 2962 کیلومتر رو پرواز کنه. F22 دارای 4 نقطه اتصال سلاح روی بالای خودشه که امکان حمل 5000 پوند که میشه حدود 2260 کیلوگرم حدودش سلاح، مخازن و موشک‌ها و چیزهای بیشتر رو هم میتونه با خودش حمل کنه و قیمت این جنگنده غول حدود 150 میلیون دلاره. خب بریم سراغ بعدی که F35 همون ساخت آمریکا 3 مدل اصلی داره. F35A با توان نشست و برخاست متعارف، F35B با توان برخاست کوتاه و نشست عمودی و F35C با توان ناونشین. جنگنده F35 توان حمل انواع سلاح هوا به هوا، هوا به زمین، موشک‌های ضد کروز، هدایت لیزری، هدایت ماهواره‌ای، ضد زره و غیره و هدایت موج میلیمتری، هدایت چند حالته، کشتی، سلاح هسته‌ای رو میتونه داشته باشه. حالا امکانات F35 رو بهتون بگم دوستان. حداکثر سرعتش 1.6 ماخه که حدود 1930 کیلومتر میشه. بردش 2200، شعاع عملیاتیش 1000 کیلومتره که فقط شامل مخازن داخلی سوختش میشه. حداکثر ارتفاع پروازیش هم 60000 فوته که میشه حدود 18000 متر.
F-22 نسبت به جنگنده F-35 که دیگر جنگنده نسل پنجم آمریکا محسوب میشه توانایی بیشتری در حمل تحصیلات داره. F-35 میتونه مجموع حدود 5700 پوند بمب و موشک رو حمل کنه، در شرایطی که F-22 بیش از 2 برابر این میزان توانایی حمل تسهیلات رو داره. حالا بریم سراغ سوخو 35 روسیه ببینیم چه امکاناتی داره. سوخو 35 S به عنوان مسئول نهایی و با نام مدل استاندارد رزمی به نیروی هوایی روسیه تحویل داده شده. روسیه 88 فروند سوخو 35 S در ناوگان خود داره و حداکثر سرعتش 2400 کیلومتر در ساعت، سقفش 59000 فوته و برد رزمیش هم 2237 مایله. حالا این سوخو 35 رو هم یه مقایسه داشته باشیم با F-22 که امکاناتش رو بهتون گفتم، با اون امکانات خیلی بهتر از سوخو 35 نشون میده. F-22 سرعتش خیلی بیشتر از سوخو 35 ولی مونورپذیری سوخو 35 بیشتر از F-22 و این یکی از امکانات خوب سوخو 35 محسوب میشه. و حالا بریم سراغ سوخو 57 روسی. حالا امکانات، قبل اینکه امکاناتش رو بگم یه نکته جالب اینجا داریم که ایران اقدام کرده برای خرید این جنگنده و حالا با اینکه نمیتونیم بسازیمش و نداریم ولی بازم خوبه بخریمش و حالا یه سیستم دفاعی در مقابل دشمن داشته باشیم، پوزشو بدیم. و اینکه هر کشوری اگه بخواد، حالا این روسیه با روسیه حالا در ارتباطی ما دوستمون خوبه که میخواد بخرتش، قطعا بهتر از این داره که داره این رو میفروشه به ایران. و نکته جالب اینجاست که F-22 آمریکایی تا حالا به هیچ کشوری نفروخته، یکی از بهترین جنگنده ها هستش که تا حالا به کسی نفروخته که خود آمریکا بهترینش رو داشته باشه. و حالا بریم امکانات سوخو 57 رو با هم ببینیم. این هواپیمای روسی نسل پنجمه، به عنوان جنگنده چند منظوره شناخته شده، 5500 کیلومتر برد پروازی داره و توسط مهندسان سوخو طراحی شده. همکنون نیروی هوافضای روسیه 3 فروند از این جنگنده در ناوگان خودش داره و 77 فروند دیگه نیز میخواد سفارش بده. احتمالاً این 77 به چند تاش میخواد بفرسته برای ایران. این جنگنده سوختگیری در حال پرواز، قدرت بالای کشف پرنده‌های دشمن و توان مانورهای ناگهانی به دلیل ویژگی‌های آیرودینامیکی که داره میتونه همزمان در یک شعاع 400 کیلومتری 60 هدف رو ردگیری کنه. پشمام، عجب چیزیه این. و 16 نقطه پرخطر رو میتونه با انواع تسهیلات خودش هدف قرار بده. خیلی چیز خفنیه این. اگه اینو ایران بخره یه ویژگی خیلی قوی داره و این یه چیزیه که در بقیه جنگنده ها خیلی کم دیده میشه. این جنگنده تک نفره متکی به 2 موتور پرقدرتی که 2600 کیلومتر بر ساعت سرعت داره و با ارتفاع 33 متر بر ثانیه اوج میگیره و همچنین 10 تن مهمات رو هم میتونه حمل کنه. و حالا روسیه یه دونه جنگنده دیگه هم داره که میگ 35. میگ 35 جنگنده چند منظوره تک سرنشینیه که توسط شرکت میکان گرویچ در روسیه طراحی و ساخته شده که تا الان 10 نمونه از اونها رو ساختن. مشخصات این میگ 35 هم حداکثر سرعت در ارتفاع بالا 2000 کیلومتر بر ساعت که میشه حدود 1000 مایل و در ارتفاع روی دریا میشه که ارتفاع کمتر حدود 1400 کیلومتر که تقریبا نصف میشه. بردش 2400 کیلومتر، برد رزمیش 1000 کیلومتر و حداکثر ارتفاعش 16000 متر. ببخشید. خب دوستان، من این میگ رو امکانات بیشتری پیدا نکردم، نمیدونم چرا بین 10 تا بود، ولی دیگه تا جایی که میتونم واسه شما اطلاع جمع کردم که در اختیارتون بذارم و امیدوارم که شما هم یه بکنید این حسابو بزن. به نظر من بین این 10 تا بهتر بود تایفون اتحادیه اروپا رو میذاشتن که من امکاناتش خوندن خیلی بهتر از این میگ بود، ولی نمیدونم چرا، حالا شاید مخفی باشه چیزی در اختیار اون نذاشتن. بین این 10 تا هستش دیگه، الله اعلم، نمیدونم دلیلش چیه. بریم سراغ جی 20. جی 20 هم یه جنگنده توپ خیلی خوبیه
چند منظوره و تک سرنشینه. جنگنده برتری هوایی بال مثلثی داره که هم برای مأموریت‌های هوا به زمین و هم برای مأموریت‌های برتری هوایی طراحی شده. G-20 از همتاهای آمریکایی F-22 و F-35 و سوخو 57 روسیه خود بزرگتر نشون میده و بدنه کشیده تری داره. قیمت یک فروند جنگنده G-20 از 30 میلیون تا 120 میلیون تومان متغیره. بابا میلیون تومان کجا بود؟ میلیون دلار. برو بالا. بین 30 تا 120 میلیون دلاره. و امکانات دیگه G-20 هم آیتم‌های زیادی داره که این جنگنده میتونه با سرعت مافوق صوت با حداکثر سرعت تخمینی حدود 2 ماخ پرواز کنه و سقف پروازیش هم حدود 60,000 تا 66,000 فوت میشه. برد اونم به طور گسترده بین 1200 تا 2000 متغیره و بدون شک توانایی تجهیز 4 مخزن سوخت خارجی رو در خودش داره و جایگاه تسهیلاتی داخلی اونم داره 4 موشک دوربرد و با امکان 6 موشک و 2 جایگاه تسهیلاتی جانبی اونم که هر کدوم یک موشک کوتاه‌برد رو میتونه در خودش جای بده. جنگنده بعدی ما میراژ 2000 که یک جنگنده فرانسویه که ساخت شرکت داسوه. این جنگنده جایگزین میراژ 3 شد. میراژ 2000 شامل نسخه های متعددی مانند نسخه تک و 2 سرنشینه مخصوص دفاع هوایی، 2000 CB 2 سرنشینه مخصوص حملات هسته‌ای و میراژ 2000 ND شامل حمله ها در تمام شرایط آب و هوایی. مشخصات میراژ 2000 حداکثر برد موشک به 60 کیلومتر میرسه. میراژ 2000 توانایی حمل 4 موشک میکا و 2 ماجیک رو داره. توانایی حمل انواع موشک‌های هوا به زمین و بمب‌های هدایت لیزری رو هم داره. این تسهیلات شامل بمب‌های هدایت لیزری، موشک ضد رادار آرمات، موشک ضد کشتی اگزوسه، راکت لانچر، موشک کروز آپاچی و موشک اسکالپ رو داره. این جنگنده تاکتیکی قابلیت حمل کلک هسته‌ای رو هم داره. میراژ 2000 میتونه با نرخ صعود 285 متر بر ثانیه اوج بگیره و حداکثر ارتفاع پروازی اونم به 17060 متر برسه. این هواپیما میتونه حداکثر سرعت 2530 کیلومتر بر ساعت رو داشته باشه و برد اونم 1550 کیلومتره. تا اینجا کار فکر میکنم این میراژ 2000 برابری کنه با F-22. امکانات بیشتری هم داشت و شما تو کامنت ها بگید که از کدوم خوشتون اومد و کدوم بهتر بوده. بریم سراغ F4 رافائل که این هم جایگزین میراژ 2000 فرانسه میشه. با هم دیگه ببینیم چه چیزیه و چه امکاناتی داره. داسو رافائل هواپیمای جنگنده 2 موتوره چند منظوره که توسط شرکت هوانوردی داسو که همون مال فرانسه است طراحی شده. داسو این هواپیمای جنگنده رو با قابلیت پنهانکاری نسبی توصیه کرده که قادر همزمان وظایف همچون برتری هوایی، بمباران اهداف زمینی، شناسایی و مأموریت‌های بازدارندگی اتمی رو داشته باشه. رافائل به نسل 4 جنگنده ها تعلق داره، یعنی جتی که بر اساس اصول جنگنده های نسل 4 ساخته شده و اما بخشی از مشخصات جنگنده های نسل 5 رو در خودش داره که تنها نمونه فعال اون F-22 راپتور و F-35 آمریکاست. این جت فرانسوی از 2 موتور توربو قوی استفاده میکنه که حداکثر سرعت اون 2 ماخ میرسه و توانایی ابرپیمایش یعنی با سرعت موافق صوت میتونه حمل کنه. مثلا خسته نشدین که یه دهنی تر کنید. 3 تاش مونده، یه دونه خفنشو گذاشتم واسه آخرش که از 22 F-22 خیلی بهتره و به نظر من با اون امکاناتی که داره از همه‌شون میتونه بهتر باشه و خیلی جنگنده خفنیه. جنگنده بعدی که میخوام واسه شما معرفی کنم گرپیانه. گرپیان جت موافق صوتی با سرعت پیش از 2 ماخ داره که تا الان همه جنگنده ها سرعت 2 ماخ رو داشتن. مثل جنگنده های قبلی شرکت ساب از طراحی بال مثلثی و بدون دوم همراه با کانارد بهره میبره. کانارد هم همون اون تیکه‌ای که جهت هواپیما و اون جنگنده رو تغییر میده به همون گفته میشه. اگه نمیدونستید بدونید، اطلاعاتتون رو بالا ببرید. مدل های تازه تر ساب 39
به تجهیزات سوختگیری هوایی هم مجهز شده و مدل‌های صادراتیش هم سازگاری قابل توجهی با استانداردهای ناسا داره. گرپیان حداکثر سرعت 2460 کیلومتر بر ساعت داره. برد رزمیش هم 800 کیلومتر که میشه 497 مایل و 432 مایل دریایی. بله دوستان، بریم سراغ جنگنده بعدی. یه دونه مونده واسه اون خفنه ها، حتما تا آخر با ما همراه باشید که اونو از دست ندید. سیحریر که سیحریر هم بهش میگن، مال انگلیس، ساخت انگلیس. این هواپیمای منحصر به فرد میتونه مانند یک هلیکوپتر به صورت عمودی بالا و پایین بره، شناور بشه، به هر طرف پرواز کنه و حتی به عقب هم بره، در حالی که اکثر موتورهای جت فقط نیروی رانش به جلو رو دارن و این سیحریر این امکان رو داره که به هر طرف که بخواد میتونه پرواز کنه. اما وقتی صحبت پیمودن مسافت به میان میاد، به عنوان یک هواپیمای جت توانایی بالایی رو داره و میتونه به حداکثر سرعت 673 مایل در ساعت برسه. یکی از بهترین‌های حریر نسبت به بقیه هواپیماهای جنگنده این بوده که برخلاف اغلب اونها سرعت‌های مافوق صوت داشتن، اما حریر ماودونسوت یا سابسونیک داره. ماودونسوت یه چیزی بیشتر از فراسوته، فراسوتی که سرعت صوت رو میشکنه و این بیشتر از فراسوتی که ببین چه سرعتی داره، واقعا خیلی زیاده. و حالا بریم سراغ اون جنگنده که میگفتم، جنگنده مورد علاقه من، یعنی تورنادو. اسمش هم قشنگه، مال کشور آلمان، کشورش هم قشنگه و تجهیزاتش و مشخصاتش رو ببینیم و پشماتون بریزه از این همه امکانات. هواپیمای تورنادو در 3 مدل اصلی ساخته میشه. مدل جنگنده، بمب افکن برای حمله به اهداف زمینی و برای جنگ الکترونیک. پشمام. و این جنگنده یه مدل ADV داره که میتونه جنگنده های دیگر رو شناسایی و رهگیری کنه. تا به این لحظه یکی از بهترین جنگنده ها تورنادو شناخته شده، مجهزترین جنگنده بمب افکن جاسوسی در دنیاست. به گزارش پایگاه اینترنتی رادیو آلمان یه اسمی داره که براتون بگم، حالا شاید تلفظش اشتباه باشه، دویچ هوله یه همچین چیزی. پرسرعت ترین جنگنده ارتفاع پایین، هم کننده موشک‌های هوا به هوا، هوا به زمین، ضد کشتی، موشک‌های کروز، مسلسل و بمب تا 8000 کیلومتر، شعاع شناسایی تا 1200 کیلومتر بدون اینکه در صفحه رادار ظاهر بشه. ویژگی‌های خاص بعدی این جنگنده ردیابی رادار دشمنه. سنسورهای مخصوص تورنادو این هواپیما از صفحه رادار دشمن محو میشه و تورنادو بدون اینکه در صفحه رادار ظاهر بشه مسیر رادار دشمن رو میتونه ردیابی کنه و منهدمش کنه. اگه فیلم ماوریک رو دیده باشید که همون تام کروز توش بازی کرد، خیلی فیلم خفنی بود، خودم خیلی ازش خوشم اومد. میتونید برید نگاهش کنید، دانلودش کنید که بهتر این موضوع رو متوجه بشید. یعنی اگه اون فیلم رو ببینید این امکانات تورنادو رو خیلی ساده راحت میتونید متوجه بشید که چه جور جنگنده‌ایه. البته مونده به مهارت خلبان جنگنده که هر کسی از پس کنترل اینجور از جنگنده ها بر نمیاد. حداکثر سرعت این مدل در دریا 1480 کیلومتر در ساعته و در ارتفاع هم به 2450 کیلومتر میرسه. خب دوستان، این از نسل جنگنده های 4 و 5 بود. 1 و 2 و 3 که از رده خارج شده، 4 و 5 الان داره استفاده میشه و قراره تا چند سال آینده نسل 6 بیاد اگه تا اون موقع هیچ جنگی رخ نده. دوستان هنوز این جنگنده ها به پرواز در نیومدن، ولی دولت آمریکا طی پروژه FAXX در حال ساخت چنین جنگنده‌ای هستند که این جنگنده ها برای مقابله با جنگنده های نسل 5 روسی و چینی ساخته شده. البته چینی هم یه جنگنده هایی داره که بین این 10 تا نبود، ولی اگه خواستید میتونیم هر کشوری که خواستید تو کامنت ها بهمون بگید. حتما اگه خواستید مال چینی، اسرائیل، خیلی کشورهای دیگه جنگنده های خاص خودشون دارن که اگه خواستید حتما بهمون بگید در مورد اون هم فیلم بسازیم و از تکنولوژی که در اون جنگنده ها استفاده شده واسه شما اطلاعات جمع کنیم. در حال حاضر بر سر ویژگی‌های نسل 6 در آمریکا بحث‌های زیادیه و ویژگی‌های کاملش هم مشخص نیست، ولی تا حدودی مدارکی از ساخت این جنگنده‌ها فاش شده که سرعتش به 5 ماخ میرسه. 5 ماخ
2 ماه بره به 5 ماه 2 برابر بیشتر. کسی میبینه اصلا اگه از جلوش رد بشه؟ اگه همچین چیزی ساخته بشه واقعا خیلی ترسناک میشه و همچنین خطرناک. همونطور که گفتیم سرعتش به 5 ماه میرسه و فناوری استیلز نسل 6 رو هم داره که بدون سرنشینه، یعنی قاعدتا باید بدون سرنشین باشه. همین جنگنده های 2 ماه اگه خلباناشو ببینید، حالا من تو فیلم ماوریک دیدم و خیلی فیلم های دیگه که این محتوایی که من واسه شما ساختم باعث شد که برم بیشتر ببینم و بیشتر پشمان بریزه از این سخت بودن خلبانی با این جنگنده ها. یعنی کل فشاری که روی اونا میاد تحمل کردنش خیلی زیاده و اگه این 5 ماه دیگه هیچ کس تحملش رو نداره و قاعدتا باید بدون سرنشین باشه. و این جنگنده ها در سال 2035 تا سال 2040 تولیدش دیگه تموم میشه و میتونن ازش رونمایی کنن. امیدوارم که تا آخر این ویدیو با ما همراه بوده باشید. اونایی که موندن ممنونم از شما و اگه انرژی به ما بدید قطعا فیلم های خیلی جالبتر واسه شما میسازیم. تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.